درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز دوشنبه اولین روز هفته 20 جولای 2026 هست. ما طبق روال میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. امروز اخبار اقتصادی خاصی نداریم، پس خیلی سریع میریم سراغ چارت و ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و ما امروز چجوری میتونیم که معاملمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که ما بریم از چارت هفتگی نگاه بکنیم به چارت. بله، میبینید که 2 هفته متوالی قیمت کندل های نزولی زده و بعد ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. هفته پیش که با یک گپ نزولی باز شد و حالا یه صعودی کرد و به روند نزولیش ادامه داد. این هفته هم همینطور با یک گپ باز شده، حالا الان رفته پر کرده و یه صعودی کرده، مشخص نیست یاد اینجا. حالا تو چارت پایینتر میبینیم گپی که ایجاد کرده. روند هفتگی که به شدت صعودی هست، فعلا کف خاصی رو نشکنده، اصلاح کرده. باید ببینیم که در ادامه هفته چجوری میخواد عمل بکنه و اینکه بریم چارت روزانه خودمون رو ببینیم. خب میبینید که قیمت فعلا وارد یک رنج شده، داره سقف و کف‌های پایین‌تر میزنه ولی پرقدرت نیست سقف و کف‌هاش. حالا آخرین سقفی که زد، بعد کفی که زد، بعد دوباره یک سقف دیگه، یک کف خیلی کوچولو پایین‌تر. اینجا یه مقدار از این سقف قبلی بالاتر هست ولی مشهود نیست زیاد. سقف بالاتر و کف بازم پایین‌تر اما خیلی ضعیف. باید ببینیم که آیا میخواد ادامه نزولش رو بده. خب کف‌هایی که مهم هستن رو من مشخص کردم. اینجام که یک خدمت شما عرض شود که FVG هستش که هنوز پر نشده، به اندازه یه گپش تقریبا این گپی که اینجا ایجاد کرده تا تقریبا 80% رو پر کرده ولی هنوز این بالانسی که اینجا داریم رو کامل پر نکرده. در مجموع فعلا روند صعودی هست ولی توی اصلاح هستیم دیگه، توی اصلاح نزولی هستیم که باید ببینیم که چجوری میخواد ادامه بده این اصلاحش رو. کم کم احساس میکنم که میخواد بره توی فشردگی. میبینین توی فشردگی داره میره ولی بازم باید ببینیم دیگه. خب این چارت روزانه هست و بلند مدت هستش دیگه. بریم چارت تایم فریم 4 ساعت همون رو ببینیم. خب من حضورتون عرض شود که آخرین لگ رو مشخص کردم. لگ مهمی که داریم این سقف و این کف و الان داخلشیم زیر 50% هستیم. توی این نقطه هستیم که حالا کندل خیلی پرقدرت نزولی پینبار نزولی زده که احتمال داره که بخواد حالا ادامه بده بیاد پایین، ولی خب تو باز شدن بازار میتونه نوسان بزنه بعد بیاد پایین دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. فعلا لگ مهممون این هست تا ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. ببینید روند حضورتون عرض شود حالت اینکه میخواد توی فشردگی بره داره ایجاد میکنه که تو روزانه هم دیدیم، تو 4 ساعت هم مشخصه کفها زیاد جون ندارن. میبینید کف پایینتر زده ولی کف پایینترهای قدرتمندی نزده، در صورتی که سقف ها هم تقریبا مساوی هستن. باید ببینیم که از اینجا میخواد ادامه بده بره بالا یا اینکه میخواد بره پایین و میتونه از به هر دو جهت یعنی حمله بکنه دیگه، چون فعلا تقریبا توی این رنج هستیم که حالا اینجا عمق رنجش زیاد شده و حالا فعلا من توی این رنج رو در نظر میگیرم. این لگ مهم من هست. میتونه هم اگر که بخواد نزول بکنه به اندازه همین لگی که اینجا حرکت کرده به همون اندازه هم اینجا هم یه حرکتی بکنه که تقریبا میرسه به این کفه. ولی باز باید ببینیم دیگه، ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 1 ساعت همون رو ببینیم. خب من
نقاط مهم رو مشخص کردم. این همون لگی هستش که توی 4 ساعت هم مشخص کردم که توی 1 ساعت هم همینه. لگ اصلیمون اینه، ولی تو دلش سقف و کف روز امروز رو هم داریم. کف روز، سقف روز و این FVG که اینجا ایجاد کرده و این ایمبالانسی که ایجاد کرده. این اوردر بلاک به شدت مهمی هست که میتونه قیمت رو به سمت بالا پرتاب بکنه. خب قبلا تو این رنج بودیم، رنج رو شکسته، حالا اصلاح کرده، میتونه که از همینجا به سمت بالا ادامه حرکت بده. یعنی یه همچین لگی رو دوباره اگر که از اینجا بخواد شروع بکنه، حالا یه وان لگ تو لگی بزنه تا نزدیکای سقف یا سقف رو بزنه. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. ما همراه میشیم با بازار، حالا طبق پلن خودمون. باید ببینیم که حالا اون هیجان و حرکت بازار اون رو کنترل بکنیم که حالا هیجانی وارد بازار نشیم دیگه. خب اخبار اقتصادی مهمی نداریم، ولی خب تنش هنوز هست دیگه، همچنان دارن جنگ میکنن. ولی خب یه صحبتی بودش که مثل این که حالا یه میانجی داره این وسط حالا میخواد یه 10 روزی فرجه بگیره برای دو طرف که بتونن دوباره به مذاکرات برگردن تا ببینیم که حالا چجوری میشه. در هر صورت ما میریم تایم 15 دقیقه‌مون رو ببینیم. تایم 1 ساعتمون رو هم دیدیم به چه صورت حرکت کرده. خب تایم 15 دقیقه من سقف و کف روز رو مشخص کردم و این نقطه که خیلی مهمه، چون این نقدینگی ها رو این زیر داره، همون جایی هستش که FVG تایم 1 ساعته هم باش همپوشانی داره که الان یه FVG هم اینجا داره. بذارین این FVG رو من مشخصش بکنم تو تایم 15 دقیقه. حالا من از این بالای خود همین گره مشخصش میکنم. بازار حدوداً 7-8 دقیقه دیگه باز میشه. فعلا توی این نقطه هستیم تو تایم 15 دقیقه. لگ مهم من توی 15 دقیقه این لگ هست، ولی خب حالا چون نزدیک این کف هست و این نقدینگی ها، من این کف رو مشخص کردم و همپوشانی داره با این FVG و این نقاطی که اینجا داره. من زیر این کف وارد معامله فروش نمیشم تا حالا تکلیفش مشخص بشه دیگه. احتمالاً بخواد حالا حمله‌ای بکنه اینجا، حالا یه سقف و کف مهمی بسازه، حالا یا حرکت کنه بالا یا حرکت کنه پایین. من منتظر میمونم که ببینم اینجا تکلیفش چی میشه. اینجا هم البته اینجا FVG، این یه FVG که اینجا درست کرده بود رو یه تاچی کرده اینجا بهش و مصرف شده. میتونه که با باز شدن بازار حمله کنه اینجا، بعد بخواد بره بالا، اگر که بخواد بره بالا، یا اینکه بیاد بالا و بعد بریزه. حالا سناریوهای متفاوتی داره. ما بریم تایم 5 دقیقه‌مون، تایم اصلی خودمون. نقاط مهممون رو تقریبا من مشخص کردم. کف روز، سقف روز و این همون نقطه‌ای هستش که نقدینگی هم داره. بذارید من مشخصش بکنم. نکنه این نقدینگی ها این زیر هست. اینجا یه FVG داریم که حضورتون عرض شود. بذارید من این کف رو هم مشخص بکنم، چون این کف مهمی هستش. این رنج مهمیه. باید ببینیم که چطور عمل میکنه. این نقدینگی اینجا داریم. نقدینگی هایی که اینجا هست میتونه معتبر باشه، میتونه که قطعا معتبره دیگه. اینجا این اوردر بلاکی که داریم، اوردر بلاک به شدت مهمی هست که دقیقاً همپوشانی داره با نقطه باز شدن بازار. حالا ببینیم الان نزدیک این سقف هست. ببینیم که این سقف رو چطوری بهش عکس العمل نشون میده. حدوداً 3 دقیقه دیگه بازار، 3 دقیقه و 25 ثانیه دیگه بازار باز میشه. اینجا ما یه FVG داریم که FVG میتونه مهم باشه. تو این نقاطی که هنوز مصرف نشده من وارد بازار نمیشم. اینجا مصرف نشده، باید ببینیم مصرف میشه، عکس العملش چی میتونه باشه. سقف و کف مهم میزنه یا نه. الان داره این به این سقف حمله میکنه و کندل های سعودی پرقدرتی هم زده و احتمال داره که بخواد بیاد اینجا یه عکس العملی بده، بیاد این نقدینگی رو اینجا برداره و بخواد بره بالا.
خب اگر که خود این یه تیکه بخواد بره بالا، من باید وایسم، چون اینجا این بالانس زیاد داریم، احتمال داره که بخواد برگرده و بره بالا. اگر که اینجا عکس العمل نشون بده بیاد پایین، این نقدینگی رو اینجا برداره بعد بره بالا، من بالا این سقف میتونم وارد بشم. حالا فعلا که داره حمله میکنه، خب شکوند سقفو، نه کامل نشکوندتش، یه سقف‌های مساوی درست کرد. خب این سقف مساوی خیلی مهم هست، میتونه نقدینگی بالا رو برداره، نقدینگی پایین رو برداره، حالا بعد حرکتش رو شروع بکنه. من احتمالا بیشتر به صعود میدم، به خاطر اینکه اینجا توی آخرین روز هفته پیش کف مهم میزد و کامل نقدینگیاشو پر کرد. احتمال داره که حالا بخواد حضورتون عرض شود که به این کف ها حمله بکنه، یعنی به این نقدینگی ها حمله بکنه و بعد صعود بکنه. منتظر میمونیم دیگه، حالا یه دقیقه دیگه مشخص میشه که بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. من حالا با زدن سقف و کف های جدید آپدیت میکنم سریع که بتونم اون جایی که مد نظرم هست رو پیدا بکنم. بله سقف رو شکوند. الان در حال حاضر سقف مهم من اینجا هست، یه کوچولو بالاتر از اون سقف قبلی. خب 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. بله اینو من دیگه کلا برش میدارم. فعلا کف مهمم اینجا هست و سقفم همون سقف روز رو در نظر میگیرم، چون فعلا اینجا سقف مهمی ندارم، چون همین لگ برای من مهم هست، سقفش مشخص نیست. خب الان اینجا برای من مهم شد، ولی خب چون یه مقدار نزدیک به سقف روز هست، من سعی میکنم که با احتیاط انجام بدم، چون الان هم اینجا نقدینگی داریم هم اینجا نقدینگی داریم، میتونه حمله بکنه، یه حمله به سمت پایین بکنه. داره به سقف روز حمله میکنه. خب چون خیلی پرقدرت هم داره میاد بالا و اینجا نقدینگی زیادی داره، من وای میستم یه مقدار. من وارد یک معامله فروش شدم بچه‌ها، حالا خواستم یه مقدار زودتر وارد شم، ولی خب حالا وارد معامله فروش شدم. این تک معامله من هست تا ببینیم که یک دقیقه‌مون رو هم در نظر بگیریم، چون میتونه که حمله بکنه به این نقدینگی های این پایین. خب من یک دقیقه هم تموم شده، من تیپیم رو هم میذارم، تیپی 2 رو گذاشتم. این تیپی 1.5 من رو رد بکنه، من میتونم که ریسک فری بکنم. بعد ببینیم که چجوری حرکت میکنه. خب نزدیک تیپی 1.5 ما هست، ببینیم رد میکنه 1.5 رو. اینجا این اوردر بلاک معتبر هستش. فکر میکنم که بخواد به این نقدینگی های پایین برسه، حالا باز باید ببینیم دیگه. ولی خب اینجا یه مقدار معتبره دیگه، این به نزدیک تیپی 1.5 ما رسید هنوز، ولی تیپی 1.5 ما رو ندیده. خب تقریبا تیپی 1.5 ما رو بله دید دیگه. من ریسک فری انجام میدم. خب رسید به این FEG و این اوردر بلاک معتبره، میتونه حتی برسه به خدمت شما عرض شود که ریسک فری ما بزنه بعد دوباره بخواد بریزه. ولی خب ما دیگه تک معاملمون همینه، ریسک فری هم بشه دیگه کارمون رو انجام دادیم. خب میبینید چقدر سریع اینجا برگشت بالا، به خاطر این اعتبار این حضورتون عرض شود که این کندل اوردر بلاک هست. اگر هم بخواد بیاد پایین، حداقل پرتش میکنه دوباره بالا و دوباره بیاد پایین، یعنی تا یه جاهایی میبرتش، احتمال داره تا این بالا دوباره بیاد. تو همین
همین 40 ثانیه که مونده بازار بسته، یعنی این کندل بسته بشه، میتونه خیلی نوسانات زیادی بزنه. میبینید اصلا یهو کندل نزولی میشه، کندل صعودی میشه، یا الان با کندل صعودی بسته شد. خب من یادداشت میکنم نکات مهمم رو. بله، پر قدرت اومد بالا. میریم برای تاچ شدن. حضورتون عرض شود که ریسک فری. بله، میبینید که تو اینجا نوسان داره میزنه. فعلا دوباره حمله کرد تا نزدیک های اون اوردر بلاک، نتونست کندل قبلش رو بزنه، دوباره رفت بالا. حالا فعلا اینجا یک رنج هست دیگه، باید دید که میتونه کف رو بشکونه. دوباره یه حمله‌ای داره میکنه به سمت پایین. خب نقدینگی پایین هست، بالا نقدینگی رو زده. امیدوارم تو نوسان حالا ریسک فری ما رو نزنه بعد بیاد پایین، چون من احتمال میدم که قطعا میاد پایین، چون نقدینگی داره. اگرم بخواد بره بالا میاد نقدینگی رو ور میداره میره بالا. ولی خب تو نوسان میتونه بزنه دیگه. ما طبق پلنمون عمل کردیم دیگه. فعلا اینجا درگیر هست. بله، یه نشونه هستش که احتمالاً داره میاد پایین، چون 5 ثانیه دیگه هم کندل بسته میشه. فکر میکنم که دیگه تیپی 2 ما رو بده، چون اگر قرار بود صعود بکنه با همون حرکتی که کرد میرفت بالا. حالا بازم بازار هست دیگه، بعد دید نشون نمیده، تو هر لحظه میتونه جهتش رو عوض بکنه. بله، پر قدرت. میریم برای تاچ شدن. رسید ولی تاچ نکرده هنوز، یعنی نبسته معاملمون رو. حالا بست. اینم از اولین معامله هفته. رسید به کف مهم. حالا از اینجا میتونه باز دوباره تصمیم گیری بکنه که حالا نقدینگی رو برداره بره بالا یا تا نقدینگی های پایین بیاد، چون اینجا کامل نقدینگی داره. ما کارمون رو انجام دادیم. یه مقدارم میتونستم زودتر وارد معامله فروش بشم، ولی خب گذاشتم یه ذره مطمئن‌تر وارد بشم. معامله خوبی بود. اولین روز هفته با سود شروع کردیم و این هم اولین معامله ما توی این هفته. بله، دیدید که معامله به چه شکل پیش رفت. اولین معامله‌مون توی این هفته خدا رو شکر معامله خوبی بود. اومد نقدینگی رو برداشت، الان داره یه ذره بازی میکنه. باید دید که تا پایین تا کف روز میاد یا نه. در صورت ما کارمون رو انجام دادیم، تیپی 2 رو گرفتیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.